سلام زایسونیای خفن، خوش اومدید به ویدیوی جدید. طبق هفته پیش که بهتون قول دادیم امروز قراره که 1 کیلوگرم از این ترکیب رو یعنی ساکاروز یا شکر سفید و نیترات پتاسیم رو با هم ترکیب کنیم به نسبت 30:70 و این رو توی مقیاس خیلی بزرگتر با هم تست کنیم. موادی که ما احتیاج داریم تا بتونیم این آزمایش رو انجام بدیم: 1 عدد ترازو هست، 1.5 لیتر آب هست، تاقه پارچه هست که کارتونی باشه ترجیحاً. ما به این دو ماده احتیاج داریم که قراره به نسبت 30:70 با هم ترکیب کنیم. شکر سفید یا ساکاروز هست و نیترات پتاسیم که قراره 1 کیلوگرم از این ماده ها رو با هم ترکیب کنیم و اینکه بتونیم اون نسبت 30:70 رو بسازیم و آب کنیم داخل مایتابه و اینکه بریزیم داخل این رول کارتون. و پیکنیک داریم یا اجاق یا یه شعله‌ای که بتونه این مایتابه رو حرارت بده و اینکه ما بتونیم اینا رو آب کنیم و کاراملایز کنیم. من قصد ندارم 1 کیلوگرم رو با هم داخل مایتابه بریزم و کاراملایزش کنم. میخوایم به 3 قسمت مساوی تقسیمش بکنیم، یعنی حدوداً 330 گرم در هر نوبت اضافه میکنیم تا اینکه بتونه این قالب رو پر کنه. بریم که این آزمایش رو با هم انجام بدیم.